خدای شکرت به خاطر طبیعتی که بهمون دادی. خدای شکرت به خاطر اکسیژنی که داریم، به لطف این اکسیژنی که خلق کردی تنفس میکنیم و زندگی میکنیم. خدای شکرت که تن و بدن سالمی داریم. خدای شکرت که روح زیبا و باورهای زیبایی داریم و باورهای غلط رو خدا جاشو با باورهای درست عوض کرده و الان ما سرشمت باورهای درست و ناخودآگاه زیبا هستیم. خدایا شکرت به خاطر تک تک نعمت‌ها، میوه‌ها و درختایی که بهمون دادی. خدای شکرت به خاطر آسمون آبی. خدای شکرت به خاطر زمینی که داریم روش راه میریم و خودمون از جنس خاکیم و داریم روی یه خاکی راه میریم که ازش متولد شدیم، به وجود اومدیم و خدای شکرت هستی و تو لحظه لحظه‌مون حس حضور تو